بسم الله الرحمن الرحیم. یک پارچه شعر در وصف یک عدد از انسانهای شیطان انسی، یعنی اون عدد از انسانهایی که امروز توی صفحات مجازیشان نگاه میکنیم دین ستیزی میکنن، به جهت به دین اسلام توهین میکنن. دیدم منافقین در سر بازار نشسته‌اند، در فکر غیبت و تهمت و گفتار نشسته‌اند. در صفحه های مجازی پرپره های دروغ، تاریخ نوشته به گفته ابلیس نشسته‌اند. توهین به منبر و عالم و قرآن دین ما چی سود؟ کاذبان دروغگو با دجال دنیا نشستند. دجال چوچه ها از قشلاق های دور افتاده، از مدن دروغشان به خنده و گفتار نشستند. این یک علامت کوچک آخر زمانه است مردم. این نسل های مال به گفته یورا نشستند. شهادت جو پناه میبرد از وسواس این لعین ها، فکر میکنند که در نزد پاپ و کلیسا نشستند. و السلام علیکم.